اوه ساعت 6:30 صبح قبل که بریم سر کار حیونا رو بزنیم بیرون. جای جیره هیچ پری. اون ته دارن میپرن اینا. برو عقب، از جوجه ها رو له نکن بچه. اصلا سیاهی نمیخواد دیگه. صبح بزنی بیرون هوا خنک باشه اصلا دیگه سیاهی هم لازم نیست. رنجر خودشون میرن. خب رفقا من ویدیو رو میبندم. حیوانات چاشنی شدن، غیب شدن. کوچیک رفقا، پوریا پلاکی، روز خوب پربرکتی داشته باشید. تنتون سلامت، لونتون هم پر روزه تابت.